برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. درود و سلام به شما تماشابینان گرامی. برنامه تحلیلی دیدگاه است و شوکت محمد با شما هستم. امروز در برنامه درباره مرکزی آب تقسیم کنی گلونوی صحبت میکنیم. همون مرکزی آب تقسیم کنی که به خاطرش در مرز تاجیکستان با قرقیزستان زد و خورد به میان آمد. این مرکزی آب تقسیم کنی در حدود تاجیکستان است، اما صادر جباروف رئیس جمهور قرقیزستان گفته است ما این را از نو سازی میکنیم. حتی آمده است از مرکزی آب تقسیم کنی گلونوی دیدن کرده است. آیا مقامات تاجیکستان از این خبر دارند؟ به این واکنش کردند؟ حتما در برنامه صحبت میکنیم. شما باشید تماشابینان عزیز، تگمه لایک را پخش کنید و نوار را به دیگران فرستید. ما باشیم با کمال میل برنامه را آغاز میکنیم. در حالی که مقامات تاجیکستان ادعا میکنند که یک وجب زمینی کشور به کسی داده نخواهد شد و خطگذاری مرز طبق خریطه زمان شوروی انجام میگیرد، مقامات قرقیز میخواهند مرکزی تقسیم آب در دهه خواجه اعلای ناحیه اسفری تاجیکستان را بازسازی کنند، یعنی ریمونت کردن میخواهند. همچنین با شروع ساختمان شهرک نظامی برای ریاست ولایت بادکند تعیین کردن سابق نظامی و مستقر کردن سربازان تکنیکی نظامی در مرکز آب تقسیم کنی، قرقیزستان به تاجیکستان پیام میدهد که بحث های مرزی هنوز تمام نشده‌اند. بحث های مرزی هنوز تمام نشده‌اند. رفتن صادر جباروف به مرکز آب تقسیم کنی گلونوی در مرز با تاجیکستان به حدود تاجیکستان در سایت رسمی دفتر مطبوعاتی رئیس جمهور قرقیزستان صادر جباروف نشر شده است. طبق اطلاع دفتر مطبوعاتیش، صادر جباروف دستور داده است که مرکز تقسیم آب مشهور با همین گلونوی که در قلمرو تاجیکستان جایگیر است بازسازی شود. بازسازی شود. اگر به خودش یگان باوری نداشته باشد، صادر جباروف چه حق دارد که مرکزی آب تقسیم کنی که در حدود تاجیکستان قرار دارد او بازسازی میکرده است؟ مگر مقامات کشور مرده است؟ مگر امام علی رحمان مرده است که صادر جباروف می آمده است از گلونوی دیدن میکرده است؟ چرا امام علی رحمان آمده دیدن نمیکرده است؟ این آمده دیدن میکرده است، برای بازسازیش فرمان میداده است. صادر جباروف انمی ضمن سفرش به ولایت بادکند از مرکزی آب تقسیم کنی گلونوی دیدن کرده، با نظامیان کشورش که در آنجا مستقر شده‌اند ملاقات کرده، از نیتش خبر داده گفته است که میخواهد این مرکز بازسازی شود. منه. حالا گفته گذارم که همین مرکز تقسیمی آب باعث مناقشه مسلحانه میان دو کشور شده بود. همین مرکز از سبب شده بود که دو کشور ضد هم زد و خورد مسلحانه کنند. حالا اکنون منطقی 19 شهید دادن به خاطر این مرکز و باز به اختیار قرقیزستان گذاشتن آن چی است؟ و سوال دیگر این است که بحث مرزی با وجود زد و خورد مسلحانه و دادن 10 شهید مگر به نفع قرقیزستان تمام شد؟ به این سوال کی جواب میتید؟ ببینید، این مرکز در قلمرو تاجیکستان قرار دارد و آب دریاچه اسفره را
بین سه کشور تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان تقسیم میکند. اکنون قرقیزستان دعوا دارد زمینی که این مرکزی آب تقسیم کنی قرار دارد به قرقیزستان تعلق میگیرد. دلیلشون چی است؟ دلیل قرقیزستان این است که این مرکز را زمان شوروی یک شرکت ساختمانی متعلق به جمهوری قرقیزستان بنیاد کرده است. حالا قرقیزستان چندین سال باز کوشش میکند نظارت این مرکز آب تقسیم کنی را پور به دست گیرد. حالا ضمن صحبت با ما چندین زنگ ها شد، چندین پیامک ها فرستاده شد. ساکنان محلی میگویند در صورتی به دست قرقیز ها گذاشتن این مرکز آب تقسیم کنی امکان سوء استفاده از آن برای پرکنی آبانبار تاکتگل زیاد است که در این صورت ناحیه های اسفره و کانیبادان به مشکلی کمبود آب روبرو خواهند شد. فهمیده ایستادید؟ ای هموطنان فهمیده ایستادید؟ کار به کجا میل کرده رفته ایستاده است. کار به کجا میل کرده رفته ایستاده است. طبق اطلاع خدمات مطبوعاتی رئیس جمهور قرقیزستان بازسازی مرکز آب تقسیم کنی گلونوی را کارمندان مقامات دخلدار دولتی این کشور انجام میدهند. در همین خبری که مرکز مطبوعاتی رئیس جمهور قرقیزستان خبر داده است یگان معلومات هیچ اشاره به نظر جانب تاجیکستان به این تصمیم نشده است. پروا ندارند جانب تاجیکستان چی میگوید چی نمیگوید، یا گفته شده است الکی، داده شده است الکی، تعیینی. مقامات تاجیکستان که درباره گفته شنید با مقامات کشوری همسایه هیچ اطلاعی به مردم نمیدهند، در حالی که مقامات قرقیزستان تمام جزئیات را با مردمش در میان میگذارد هیچ گپی نمیگویند. خاموش. همین خاموشی جانب تاجیکستان سبب است که جامعه تاجیک از جانب دیگر درباره این گفته شنیدها معلومات میگیرد. از جانب قرقیزستان تنها اطلاعی که مقامات تاجیکستان به مردم دادند این است که گفته شنید به نفع هر دو کشور انجام شد. حالا میبینیم تاجیکستان مردم را فریب میکند. حکومت تاجیکستان به نفع هر دو کشور حل نشده است. ببینید در همین جا دو خبری که کشور تاجیکستان حکومت تاجیکستان رسانه‌ای کردن هر دوش هم یا دروغ است یا به تصمیم های گفته شنید جانب قرقیزستان توف کرده است. یکم گفتن که ما راه را از خواجه اعلی تا باوارخ میسازیم، دالان داده شد طبق گفته شنید و راهی خواجه اعلی تا وارخ ساخته می شود، راهی مستقل. طرفی قرقیزستان برآمد کرد گفت این گپ دروغ است، ما هیچ راهی نداده تا به حال. حالا باشد گفتن که تا آخری گفته شنید جایهایی که مورد بحث است هیچ کس هیچ کار نمی کند. الکی طرف قرقیز آمده است مرکز آب تقسیم کنی را برای بازسازیش فرمان داده است. گفته است ما این را بازسازی میکنیم، ریمونت میکنیم. یا اینکه جانب تاجیکستان در گفته شنید استوپکه کرده است، مرکز آب تقسیم کنی که در حدود تاجیکستان است به قرقیزستان داده است، یا اینکه به هر چیزی که در گفته شنید گفته شده است طرف قرقیزستان توف کرده است. جانب تاجیکستان خاموش. به نظر میرسد از این گفته شنید و جنگ یک روزه با وجود پیروزی ارتش تاجیکستان در میدان جنگ بیشتر قرقیزستان منفعت برداشته است. یعنی این کشور
نه تنها در جنگ اطلاعاتی بلکه در بحث مرزی نیز پیروز شده است. ببینید مستقر شدن نظامیان قرقیزستان در این مرکز آب تقسیم کنی، حالا عسکر ارتشش را آورده قطار کرده است در مرکز آب تقسیم کنی. سفر صادر جباروف به انشاءاتی که در قلمروی تاجیکستان قرار دارد و اعلان بازسازی مرکز آب تقسیم کنی میتواند دو دلیل داشته باشد. یا در اثنای گفت و شنیدی بین دو کشور مرکز آب تقسیم کنی در اختیار کشوری همسایه قرار گرفته است چنانه که گفتم، یا مقامات قرقیزستان کمترین اهمیت به جانب تاجیکستان نمی کند و یک جانبه تقدیر مرکز را حل می کند. فهمیده شدید؟ در عکس هایی که مرکز مطبوعاتی قرقیزستان نشر کرده است دیده می شود که در مرکز آب تقسیم کنی گلونوی شمار زیادی سربازان و تکنیکی حربی مستقر شده است. آواره پرتافته‌اند از ارتش را در همین مرکز آب تقسیم کنی که در حدود تاجیکستان است. حالا چند روز پیش بعد از تقریبا 2 روزی جنگ یک منبع به ما خبر داده بود که در این مرکز نظامیان هر دو جانب از دو سمت آن جایگیر شدند، یعنی از دو طرف آن، این طرف نظامیان تاجیکستان، آن طرف نظامیان قرقیزستان. حالا نکنون معلوم نیست نظامیان تاجیک از آنجا طبق سازشنامه اخراج نیروها از مرز بیرون شدند یا هنوز هم آنجا هستند. آنجا باشند چگونه راه دادند که اینها بیان در حدود تاجیکستان ارتش مانند تصمیم بگیرند که این مرکز آب تقسیم کنی را ریمونت میکنند، بازسازی میکنند. اینش هم مالش. حالا معلوم نیست اگر هنوز همانجا ارتش تاجیکستان ایستادند از جانب تاجیکستان چقدر نظامی و تکنیکی حربی در این مرکز آب تقسیم کنی قرار دارد. هست یا نیست یگان چیز در اونجا ما خبر نداریم. کافتیم، جستجو کردیم، معلومات پیدا نشد. ببینید در حال رئیس جمهور قرقیزستان در بحث مرزی خیلی فعال و همیشه با مردمش در تماس است، رئیس جمهوری تاجیکستان حالا کمترین واکنش به بحث مرزی، جنگ، کشته شدن حداقل 20 شهروند کشورش و ویران و ولنگار شدن و سوختن 10 خانه ساکنان کمترین واکنش نکرده است. یگان گپ نیست. گوش کر، چشم کور، زبان گنگ. گپ نیست، تمام. تماشا بینان عزیز، بجز این و تصمیم کشور همسایه هم درباره تعمیر از نوسازی انشاءاتی که در قلمرو تاجیکستان قرار دارد و سفر رئیس جمهور قرقیزستان به مرکز آب تقسیم کنی گلونوی، مقامات تاجیک هنوز هیچ واکنش نکردند. هیچ واکنش نشده است. به مردم شهر داده نشده است که اینها در اطراف در حدود تاجیکستان چه علف میخورند. صادر جباروف چه علف میخورد. شرح نیست. هیچ گپ نیست. اوی 20 شهروند تاجیکستان برای حفظ پارچه زمینی که در آن مرکز آب تقسیم کنی گلونوی قرار دارد شهید شد و نزدیک به 100 نفر مجروح شدند. 10 خانواده از خانه های خود محروم شدند. میلیون ها دلار ضرر دیدند.
حالا ببینید نظامیان کشور دیگر در این مرکز مستقر شدند و رئیس جمهورش از آن دیدن میکند و سپارش به بازسازی آن میدهد. این چی بیدادی؟ چرا جانب تاجیکستان خاموش؟ یگان شرح وجود دارد؟ مقامات تاجیکستان بخصوص رهبر هیئت گفت و شنید سیمومین یتیموف و خیر باید عاجلا این مسئله را به مردم شرح دهند و جزئیات سازشنامه را باید افشا کنند. نه، جیم خاموش. به فکر ما حالا این طرف که رفته ایستاده است فهمیده می شود همسایه کشور وضع مرز را تیزیتون نگاه داشتنی. به این شاید جانب تاجیکستان هم شریک باشد. شاید هر دو کشور وضعیت مرز را خیلی تیزیتون نگاه داشتنی اند. این خیلی نگران کننده است. صادر جباروف رئیس جمهور قرقیزستان ضمن سفرش به ولایت بادکند با ساختمان شهرک نظامی در ناحیه لیلک آغاز کرد. خودش ساختمان را آغاز کرد. جباروف در مشگاه نظامی بجوم در نزد نظامیان سخنرانی کرده گفت که دولت عهدهداری های اجتماعی خود را در نزد نیروهای مسلح اجرا خواهد کرد. با زبان خودش گفت. با زبان خودش. حالا رئیس جمهوری ما یک کلمه گپ نزده است. درباره وضعیت مرز یک کلمه با زبان خودش گپ نزده است. هیچ کس ندیده است. صادر جباروف تاکید کرد که رهبریت کشورش حل فوری مسئله های ساختارهای قدرتی را در مد اول میگذارد. صادر جباروف در همین سفرش با مردم محلی این منطقه ملاقات کرده جزئیات گفت و شنید با تاجیکستان درباره خطگذاری مرز را شرح داد. صادر جباروف گفت که مسئله مرزی از اولویت های سیاستش است چون بخطری دولت از مرزهایش شروع می شود. فهمیده ایستادید؟ بخطری دولت از مرزهایش شروع می شود. رئیس جمهوری ما اقلا توان همین گپ را گفتن را ندارد. های نفرانی که در گرد اطراف رئیس جمهور هستید، در گرد اطراف امام علی رحمان هستید، این را به کجا پنهان کردید؟ کجا شد رئیس جمهوری ما؟ در کجا است؟ قریب 10 روز می شود. آخر یک سیمای مبارک پیشوا را بینیم. یگان گپ گفتنی هست یا نیست؟ ببینید رئیس جمهور قرقیزستان در گفتگو با ساکنان محلی تاکید کرد که قصد دارد به خانواده هر قربانی مناقشه مرزی با تاجیکستان به مبلغ 1 میلیون سوم، این قریب 12,000 دلار می شود، به هر یک نفر قریب 12,000 دلار و به هر نفری که مجروح شده است از 50 تا 100,000 سوم کمک پول می دهد. از ما چند قدر بود؟ 70,000 بود. 70,000 چقدر می شد؟ تقریبا 6,500 دلار. بله 6,000 دلار زیادتر. این قرقیزستان یعنی 2 برابر. 2 برابر. نه 1 برابر. ببخشید. 1 برابر زیاد.
کوشش های جانب قرقیزستان در بحث مرزی با تاجیکستان، با ساختن شهرک نظامی در مرز با تاجیکستان، استقرار سربازان و تکنیک جنگی در مرکز آب تقسیم کنی که در قلمرو تاجیکستان قرار دارد و تحکیم نیروهای مسلح در ولایت بادکند تمام نمی شود. به همین تمام نه. این کشور یک کمپینی گسترده در رسانه های منطقه و جهان راه اندازی کرده است که در نزاع مرزی تاجیکستان را تجاوزگر معرفی کند و خیلی موفق هم شده است. ظاهراً با این کمپینی اطلاعاتی جانب قرقیزستان میخواهد تحکیم نیروها و آمادگی های نظامی در مرز با تاجیکستان را از نظرها پنهان دارد. تاکتیک را بینید. بر ضمن این، در صورت تجاوزگر اعتراف شدن تاجیکستان از سوی جامعه جهانی، دست قرقیزستان برای هر عملیات حربی دیگری در مرز بازتر می شود. اگر تاجیکستان یک کشوری اگریسور معرفی شود، یک کشوری تجاوزگر معرفی شود، با این اگر قرقیزستان موفق شود، هر احمقی از دستش بیاید کردن میگیرد. در این باره تاجیکستان چی تصمیم خواهی گرفته است؟ یگان تصمیم گرفته شد می؟ یگان گپ هست می؟ ببینید، 2 روز قبل رئیس جمهور قرقیزستان عبدالکریم علیمبایوی 48 ساله، سابق سردار ستاد کل و معاون رئیس خدمات مرزبانی این کشور را رئیس ولایت بادکند تعیین کرد. اگر خطا نکنم این مرد گنرال است. گنرال را آورد، یک نفر نظامی را آورد رئیس ولایت بادکند ماند. تینجی باشد می؟ گنرال رئیس ولایت، یک شخص نظامی، واگذاری ریاست ولایت بادکند را به یک نفر نظامی به این معنی است که قرقیزستان این ولایت را به جبهه تبدیل می‌دهد. به جبهه اهالیش را به جنگ آماده می‌کند. به جنگ. اقتصاد این ولایت را نظامی می‌کند. یعنی از اولویت‌های بودجه این ولایت بخش نظامی خواهد بود. یعنی به بخش نظامی این ولایت از بودجه بیشتر مبلغ جدا می شود. هم تو فهمیده نمی شود؟ یک چیز آشکار است. همه این چیز را قرقیزستان باید نوشته نشان دهد می به تاجیکستان. کاری کرده ایستادگیش همین است آخر. نخواد همین چیز فهمیده نشود از جانب مقامات تاجیکستان. حالا از این رفتارهای جانب قرقیزستان فهمیده می شود که قرقیزستان آماده نیست به بحث‌های مرزی در آینده نزدیک نقطه گذارد. چند در پروتکل سازشنامه اخیر درج شده بود که جانب‌ها به خطگذاری مرز صورت می‌بخشند. صدر جبارов هم وعده کرده بود که تا پایان سال به بحث مرزی با تاجیکستان و ازبکستان خاتمه می‌بخشد. اما احوال رو بینید. چیکار کرده ایستادن اینها؟ به نظر میرسد همسایه ها واقعا به یک نزاع بزرگتری آمادگی میگیرند. مردم بیخبر. مقامات تاجیکستان کمترین واکنشی به عملکردهای کشور همسایه نشان نمیدهند و وانمود میکنند که
هیچ مشکلی رخ نداده است. ببینید احوال را. حال همین است. مردم چشمتان را کشایید. که نهایت شهیدی زیاد دادیم و اینها به خون ما دیگر سیر نیستند. احوال را دیده ایستاده اید. باید این پیشگیری شود. مردم از سر و صدا کردن، از طلب این که این مسئله ها شر داده شود عقب نشینی نکنید. تماشاگران گرامی، این بود برنامه امروزه دیدگاه. با شما بودم شوکت محمد. یک شما را به خداوند کریم و منان می سپارم. سربلند و پیروز باشید. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. با درخواست زیاد شما بینندگان در این نوار برایتان آموزش می دهیم که چگونه باید به شبکه ماهواره‌ای ما پیوست شد. برای این خریدن موجگیری نو لازم نیست و تنها با پیوست کردن یک سرک موجگیری LMB یا همان گلافکه علاوگی می توانید این کار را انجام دهید. این موجگیری هاتبیارد است که بیشتر شما از آن استفاده می کنید. نگاه کنید. هاتبارد 13 درجه‌ای و این هم شبکه PMC منوتو. با همین موجگیر شما می توانید به ماهواره یوتلسات پیوست شوید. برای این یک دانه سرک موجگیری لازم داریم، یک دانه دست قیچی و یک دانه خمود. دست قیچی را با خمود روی سرک موجگیری هاتبارد می چسبانیم. سیم را با LMB یوتلسات پیوست و سپس تنظیم می کنیم. این هم ماهواره یوتلسات و این شبکه منوتو که در اولین مقام پیدا شد و حالا ما آن را تنظیم می کنیم. اینک ماهواره یوتلسات تنظیم شد و چنانی که میبینید فاصله بین هر دو سرک موجگیری خیلی کم است. اکنون میتوانید با جستجو در این ماهواره شبکه پیام تیوی را هم پیدا کنید. چنانی که مشاهده کردید زحمت زیاد صرف نشد و پیوستنش هم بسیار آسان است. اکنون که یاد گرفتید، هر یک از شما می توانید از تجربه پیوستن به شبکه ما یک نوار ثبت نمایید و به ما ارسال کنید. بهترین نوار به جای این نوار ما همچون نوار آموزشی استفاده خواهد شد. ما می توانیم برای بی‌خطری صدای شما را عوض کنیم. با ما باشید و برنامه های پیام تیوی را پیگیری نمایید. نشانی ما در ماهواره یوتلسات. ماهواره یوتلسات 7B، موقعیت 7 درجه شرقی، فریکانس 11262، سرعت نشانی 27500، پولاریزاسیا H FEC 5:6.